قسمت چهارم، خرگوش سفید. چی کار میکنی؟ طرف خطرناکه. کجا میره کوچولو؟ اینجا میدون مینه. نرو، خودتو به کشتن میدی. نه اون طرف نرو. تا چند کیلومتر هیچ جنبنده‌ای نمیتونه از اینجا عبور کنه قربان. یه نفر هست که میتونه. منظورتون رو نمیفهمم. اسمش ابراهیمه، تو شاخه اطلاعات عملیات. هنوز نتونستیم بزنیمش چون من باید کارش رو تموم کنم. اسمشو نشنیدم قربان. چون فرمانده نیست، بسیجیه. حس میکنم همین دورو بره. نترس کوچولو، آروم باش.
اون خواست ما نجات پیدا کنیم و موفق شد. به خاطر جون من و تو خودشو به خطر انداخت. خبر رسیده بعضیا خیلی پیشروی کردن. هر طور شده باید جلوشونو بگیریم. نباید بذاریم بیان جلو وگرنه قیچیمون میکنن. عمرن بتونن. ببخشید، منظورم اینه که خیالتون راحت باشه. ما اجازه نمیدیم هیچ جنبنده ای از اینجا رد بشه. با اراده‌ای که من تو چهره بچه ها میبینم و با توکل به حضرت حق از این آزمونم رو سپید بیرون میایم. ولی خب این عملیات حاجی، تا رزمندایی مثل ابراهیم داریم غم نداریم. خدا پشت و پناه همتون. حاجی جان، زمان عملیات حدوداً مشخص شده یا هنوز تصمیمی گرفته نشده؟ نزدیکه برادر، نزدیکه. زمانشو نمیتونیم بگیم. حالا فهمیدم حاجی جان. پس ابراهیم واسه همین رفته شناسایی. تا غروب باید برگرده. گفت میرم یه گشتی اطراف خط میزنم برمیگردم. دیدیش بگو عباس کارت داره. به روی چشم حاجی جون. اونهاش داره میاد. خودشه؟ از کجا فهمیدی ابراهیمه؟ از اینجا که چیزی معلوم نیست. حاجی جون، ما بچهای میدون خراسون از دور حضور همدیگر رو حس میکنیم. بو بکشیم همو پیدا میکنیم. موتور سواری ابراهیم هم که از مسافت خیلی دور معلومه. یعنی چطوری موتور میرونه؟ آها، چجوری الان میگم. خدایی حاجی نگاه کن چجوری ویراژ میده. کارش خیلی درسته. مدامم چراغ میزنه. فرقی نمیکنه تو بیابون و میدونه میرم چراغ میزنه. ما که حکمت این کارو نفهمیدیم. والا منم نفهمیدم چرا. حتما این یه رازه. چرا اون ولی رفت؟ حاجی با اجازه. یا علی، سلام منو بهش برسون. بگو یه سری به من بزنه. به روی چشم. سلام. اینو از کجا پیدا کردی؟ سلام. مواظبش باش تا من برگردم. رو چشم. کجا میری؟ بیا پیش خودم. وایسا دیگه. وایسا. چه خبر اینجا؟ هیچی حاجی جون. یه خرگوش دنبال محسن کرده بود. نه ببخشید، یه محسن. یعنی محسن. خیلی خوب، آماده بشین که وقت نمازه که خوندیم دوباره باید بریم شناسایی. با نام آقا زین العابدین انشالله دشمن رو زمینگیر میکنیم. انشالله. توکل به خدا. محسن استراحت بسه. خب تعریف کن دیگه، چه خبره محسن جان؟ نفهمیدی حاج عباس با هم چی کار داره؟ نکنه میخواد تاریخ عملیاتو بگه. به تو که چیزی نگفت ها؟ نه والا، باور کن از این ور اون ور تعریفتو میشنوه. یعنی تو نفهمیدی عملیات کیه؟ نه والا، چیزی بروز نداد. تو که خوب میشناسیش. بپا! مترس، یه خودت از من قهرمان نساختی. پس چرا میترسی؟ نترس بابا، من اینجا.
گفتم که نترس. ابراهیم جان یه کاری بکن. راه دیگه این نیست هستون بریم؟ چرا هست؟ میندازیم از تیر دوقلو میریم. حرفا میزنی ها؟ راه کدومه؟ آبراه و خلاف جهت آب که ما رو نبینن. مگه ما رو دیدن؟ نه علکی دارن شلیک میکنن. اومدیم شناسایی یا اخوی ماهیگیری که نیومدیم. این مسیر سختره که از دیدشون خارج میشیم. یعنی امتره؟ بیا بشین پشت فرمون، من برم بیرون ببینم چه شده. من رانندگی بلد نیستم. فقط فرمون رو محکم نگه دار، همین. باشه، ولی اگه راه افتاد چی؟ یا بلی هوا که روشن باشه پیدا میکنم. ابراهیم یه پهلوانه، اون ماشین رو راه میندازه، اون میتونه این کار بکنه. ذکر و نومه های ابراهیم همیشه مشکل کشاست. کمک نمیخوای؟ فرمونو بل نکنی یا همونجا جا تمنه. ابراهیم جان کم آوردم، ترسیدم. یکم نوحه بخون. باشه، دل بده به سالار شهیدان. دوباره مرغ دلم میل کربلا داره. محسن ماشینو بذار تو دنده، گاز بده. بدال وسطی ترمز بگیر. یعنی ابراهیم رفت زیر ماشین. پسر جون، تو فرق بین پدال گاز و ترمز رو نمیدونی؟ ببین چی به روز من آوردی آخه. تو زنده ای؟ گفتم که بلد نیستم. اصلا نمیفهمم تو اینجا چی کار میکنی. یه تنه میتونی یه محل رو زمینگیر کنی. ببخشید، خیلی ترسیده بودم. به خیر گذشت. باید برگردیم قرارگاه، با موتور بریم شناسایی. بسیه ما رو دیدن. ابراهیم کجایی؟ الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. آشو، باید حرکت کنیم.
کجا بریم؟ همه طرف بسته است. بلند شو، الان اینجا رو میگیرن زیر آتیش. سمت ما مگه نه؟ الان برشون میگردم. سلام. حالت چطوره؟ بهتری؟ سلام حاجی جون. بهترم. بدنم خیلی کوفته است. روز سختی و پشت سر گذاشتیم ولی خوب ساکت شدن. خدا رو شکر موفق شدیم. با کمک و همت دوستمون آقا ابراهیم. ببینم راستی ابراهیم کجاست؟ میخوام ببینمش. پیداش نیست. این پسر اصلا نمیفهمه خستگی چیه. رفته یکی از مجروحای شناسایی بیاره. خدا بهش قوت بده. واقعا اگه امروز این پهلوون نبود. آره شنیدم چه رشادتی به خرج داده. میگن تا اینجا کولت کرده و آوردتت. درسته؟ مجروح شده بودم حاجی جون. ولی بچه ها میگن اون موقع مجروح نبودی. اگه ابراهیم اومد بگو حتما یه سر بیاد پیش من. به سعادتت رسول، به آرزوت رسیدی رفیق. ای قاصد دل برسان به حسین پیام مرا، ای آه رسا برسان به حسین سلام مرا. یا سید و شهدا خودت کمکم کن. چی کار میکنی؟ الان خلاصش میکنم تا توی میدان مین واسه ایرانی ها معبر باز نکنه. الله اکبر. بیا پیش من نترس. بیا. الله اکبر الله اکبر. الله